درود خدمت همه شما دوستان عزیز. الان 6 تا شخصیت جدید داریم که قراره بیان، قراره بقیه رو پاور کریپ کنن. خیلی هایپن، خیلی هم میخوام بگیرنشون. میخوام یه سری حقایق رو بهتون بگم. تعصب الکی روی بزرگ کردن شخصیتایی مثل کارتشیا، فرولووا، چیسا اینا رو انجام نمیدم. فقط نظر کارشناسی خودم رو بهتون میگم، چون انتخاب اینی که چه کسی رو بگیرید برای اکانت شما میتونه مهمترین انتخاب در حال حاضر باشه، مخصوصا با توجه به میزان افزایش HP، مخصوصا با توجه به میزان سخت شدن اند گیم. اما قبل از شروع بررسی لازمه بهتون بگم اگه کسی رو دوست دارید، مثلا لوسی سایبرپانک رو خیلی دوست دارید، داستانش رو خیلی دوست داشتید، پس برید اون فرد رو بگیرید، اشکالی نداره. اگه از کسی بدتون میاد به زور نرید بگیریدش که فقط بشه باش اند گیم رفت. مقایسه ای که فقط میخوام بکنم برای بحث متاست. کرکترهایی که و یا شخصیتایی که ضعیفترن دلیل به این نیستش که نمیتونن تاور بزنن، فقط مقایسه با افراد دیگه است که بدونید کارتون با این شخصیت ها سخت‌تر از بقیه خواهد بود. بریم سراغ سایبرپانک. حقیقتا اگه فقط و فقط بحث متا و قدرت محض باشه، به نظر من لوسی ارزش گرفتن الان دیگه نداره. درسته هم تیمی اصلیشو مجانی میدن، یه اسلحه استاندارد جدید هست که کاملا کار راه اندازه، در نتیجه این تیم میتونه خیلی ارزون باشه، ولی حقیقتا اسلحه خودش تأثیرش کاملا قابل توجهه، اون هم برای نیرویی که متوسط بالای سیزن 2 فصل 2 یا همون ورژن 2 وودرینگه. ما الان توی پچ وودرینگ 3 هستیم، وسط پچش هستیم و قرار 6 تا شخصیت جدیدی که میان یک موج متا و قدرت جدیدی رو روی چند تای قبلی که گرفتیم بهمون معرفی کنن. بنابراین این رو در نظر داشته باشید. اگه مقدار اسرایتی که دارید کافی هستش که گارانتی لوسی رو بگیرید، اون موقع میتونید روش کانبین بزنید. چرا حتما بنز کافی باید داشته باشید؟ چون پیتی بنر لوسی فقط مال خودشه و با هیچ بنر دیگه‌ای به اشتراک گذاشته نمیشه و اگه پش تموم شه تمام پیتی که روی این بنر لوسی جمع کردید میپره. ولی دقت کنید تیمی رو دارید میگیرید که در حد تیم متوسط بالای پچ 2 داره عمل میکنه. نفر بعدی کارتشیا. طبق چیزی که در حال حاضر داریم مشاهده میکنیم، متاسفانه دمیج کارتشیا بالاترین حد ممکنه صدر جدول دیگه نیست، ولی هنوز دمیج بسیار بالایی داره میزنه. بدی های کارتشیا رو یکی یکی بهتون میگم. یک، وابستگی بیش از حد به همتیمی اصلی خودش، یعنی شکونا. توی تیم نباشه عمل کردش به شدت میاد پایین. بنابراین اگه الان میخواید کارتشیا رو بگیرید حواستون باشه بعد تا ریران بعدی شکونا صبر کنید تا بتونید از اصل پتانسیل کارتشیا استفاده کنید. تیم جایگزین ایرو روور، چیسا و کارتشیا هم هست که من فقط برای مقایسه بهتون میگم با پینگ پایین، بیلد خوب و روتیشن فوق حرفه‌ای شما میتونید با تیم پرمیوم 16,000 تا امتیاز بیارید. گرچه من اصلا انتظار ندارم شما همچین روتیشنی بزنید و هرچه کویک سواپ شما کمتر باشه نتیجه شدیداً افت میکنه و چون حالا مهارت من انقدر بالا هستش که میتونم با ایروور 10,000 تا امتیاز بیارم یا این آقا با چیسا داره 16,000 تا امتیاز میاره، یهو ما داریم تقلب میکنیم یا چیت میزنیم. هیچ کدوم از کرکترهای پچ 2 و یا ایروور، چیسا، کارتشیا هرگز تو خوابشون نزدیک همچین عددی هم نخواهند شد. کارتشیا و شکونا هیچ فرقی با زانی و فیبی ندارن، فقط نوع وابستگیشون با هم متفاوته. یه نکته دیگه در مورد این وابستگی ها باید بگم، داشتن اسلحه خودش براش خیلی مهمه که اکثریت افراد و در واقع دمیج دیلرای الان اینطوری شدن متاسفانه، ولی وقتی کارتشیا بر مبنای HP هستش آپشنای انتخاب اسلحه رو محدودتر میکنه. دو، داخل جاهایی مثل ویمپرینگ ویست تا وقتی سیکونس اول رو نگیرید عملکردش شدیداً میاد پایین. اما حتی اگه سیکونس اول رو بگیرید کلا تو محیطایی مثل ویمپرینگ ویست
تا کویک سواب های آنچنانی نزنید نتیجه خیلی خوب ازش نمیگیرید. ویمپرینگ ویوز اصل و مبنای اینترنت شماست. یادتون باشه کارتشیا یک شخصیت باسکیلر برای کشتن باس ها اصلا طراحی شده. اگه بخوایم با فرولاوا توی ویمپرینگ مقایسه کنیم مثل این میمونه که توی تیم آگاستا یونو شورکیپر رو بخوایم با چیسا مقایسه کنیم که این نوع مقایسه کاملا غیر منطقی و اشتباهه. حقیقت ها رو در مورد کارتشیا بهتون گفتم، اما بدون تعصب بهتون میگم حقیقتا من فکر نمی کنم الان کارتشیا ارزش گرفتن داشته باشه. اگه از قبل داشته باشینش، اگه شکونا رو دارید، تو اینجور موارد گرفتن اسلحه‌اش، کامل کردنش، اگه دوستش دارید گرفتن سیکونس، اینا ارزش داره. ولی اگه میخواید از نو تیم جمع کنید من بهتون پیشنهاد نمیدم. نه به خاطر اینکه ضعیفه، در حال حاضر قوی ترین فرد توی پچ 2 همین کارتشیاست، بلکه به خاطر اینکه یک وابسته به کویک ساپه و اکثریت بچه‌ها کویک ساپ دوست ندارن و همینطور کرکترهای پچ 3 هستن که خیلی قوی هستن. به خاطر اینکه اگه میخواید تیم دات بگیرید هیوکی رو میگیرید از پچ 3 که کلن تمام پچ 2 رو میخوره میذاره کنار. من به شما حتی یک دلیل دیگه هم میدم. ببینید برای نفر سوم شما 2 نفر بیشتر نمیتونید بذارید توی تیم، یا ایرو راوره یا چیسا. ایرو راور و چیسا فرقشون تقریبا 10%، 5 الی 10% فرق آنچنان عظیمی ندارن. ولی الکترو راور داره میاد و بعد تیم جدید الکترو فلر داره میاد، یعنی به احتمال زیاد همینطوری که تو تیم کارتشیا ایرو راور رو احتیاج داریم که تعداد استکمون از 3 تا به 6 تا بکنه، ممکنه الکترو راور رو توی تیم سین احتیاج داشته باشیم که اونجا بخوایم از افزایش تعداد استک الکتروفلر بهره مند بشیم. برای اینکه آیا ارزش داره سیکونس بگیرید یا نه، سیکونس اول و دوم و سوم هر کدوم سیکونس خوبی هستند، ولی سیکونس دوم و سیکونس مخصوصا سیکونس سوم واقعا قدرتمندن. سیکونس 3 رو داشته باشید، کارتشیا به صورت سولو از تیمای کامل پچ 2 بیشتر دمیج میزنه و تو تیم کاملش کنار شکونا دمیجش به حدی بالاست که دیگه اصلا فکر نمی کنم تا پایان پچ 3 کوچکترین مشکلی برای رد کردن اند گیم داشته باشید. نفر بعدی که میخوام مقایسه کنم لوسیلاست که ارزش داره بگیریم یا نه. لوسیلا در واقع 2 شخصیت، 2 ساپورت با همه. یه ساپورت اکوه، یه ساپورت تیم های گلیشی و چیف. برای همین جدا مقایسه میکنم. اگه بحث فقط مار صحبت گلیشی و چیفش باشه، در حال حاضر قوی ترین تیم کل وودرینگ ویوز تیم هیوکی، لوسیلا و سوئسوئه خواهد بود. سوئسوئه که هنوز نیومده و فعلا به جاش از چیسا داریم استفاده میکنیم. اگه شما لینی رو داشته باشی میتونه جای لوسیلا بذاری. اندکی ضعیفتره ولی کاملا قابل استفاده است. تو این ویدئویی که دارم بهتون نشون میدم هم تیمی اصلی ایمیس یعنی لینی جایگزینش از تیم مونوفیوشن و همینطور مورتفی استفاده کردم. برای هیوکی هم همینه، منتها لینی جایگزین بسیار بهتر و قوی تریه و خیلی بهتر جواب میده. منتها لینی تو بعضی از تیم ها نقش بسیار بسیار کلیدی داره، مثل تیم رپچر ایمیس و تیم استرین لوک. نکته مهم اینجاست که اگه شما تیم دیگه‌ای داشته باشی که مجبور باشی لینی رو اونجا ببرید، لوسیلا رو خب مسلماً میتونید برای هیوکی بگیرید. یک موضوعی رو باید اضافه کنم، تیم هیوکی لوسیلا یک تیم کویک سواب هستش. گرچه خود لوسیلا زیاد از کویک سواب خوشش نمیاد، ولی این روتیشن های خیلی پیشرفته‌اش پتانسیل دمیج خیلی بیشتری از روتیشن های ساده‌اش داره. خب دوستان من، اگه تا اینجا کار از ویدیو راضی بودید، محتوای پربار ویدیو براتون مفید بوده و دوست دارید ویدیوهای فان و مفرح کانال ما رو دنبال کنید، لایک و ساب یادتون نره. زنگوله هم بزنید که حمایت شما عزیزان باعث دادن انرژی و تولید محتوای بیشتر برای شما خواهد شد. حالا که انرژی رو بهم دادید، میرم سراغ بخش اکو. اما لوسیلا حالت اکو داره. تو اون حالت تمام باف‌های گلیشی و چیفش تبدیل میشه به باف‌های اکو.
تو چندین تا تیم میتونه بره. تیم اول کنار فورلووا، منتها فورلووا ترجیح میده که یکی مثل کانترلا کنارش باشه. پس اگه کانترلا ندارید یا چیوین ندارید، اون موقع لوسیلا میتونه کمک بزرگی برای فورلووا باشه. تیم دوم اکوی ما کنار گالبرنا، باز هم گالبرنا میتونه توی تیم‌های فورلووا باشه، کنار چیوین باشه، میتونه اصلا تو حتی تیم‌های مونوفیوژن باشه مثل تیم لوپا برنت و گالبرنا. و باز یادآوری میکنم تیم مونوفیوژن یعنی باید کویک سواب بزنید تا نتیجه خوب ازش بگیرید. اگه هیچ کدوم از این انتخاب ها رو ندارید و کسی نیستش که کنار گالبرنا بذارید، اون موقع لوسیلا میتونه یک جایگزین برای همتیمی اصلیش باشه و کاملا تیم کار میکنه. تیم سوم کنار سیگریکا که باز دوباره همون شرایط قبلی پیش میاد. اگه برای سیگریکا چیویه ندارید، باز دوباره لوسیلا میتونه یک جایگزین بسیار خوب باشه. پس توی گرفتن لوسیلا به این موارد دقت کنید. و اما برای سیکونس ها، گرفتن سیکونس دومش به نظر من ارزشش رو داره. توی تیم گلیشیو تأثیرش خیلی عالیه، گرچه تو تیم گلیشیو دمیج دیلر سیکونس داشتنش مهمتره، ولی به خاطر اینکه لوسیلا تو تیم های اکوتو میره، تو تیم های گلیشیو میره، سیکونس دو کردنش ایده بسیار خوبیه، چون باف های اکو دمیجش سر به فلک میزنه و واقعا فکر نمی‌کنم اکو اسکیل بافر بعدی از سیکونس دوم لوسیلا قوی تر بخواد باشه. و اینه که تو این همه تیم های مختلف میتونه کارایی داشته باشه و بافاش اینطوری داره به کل تیم کمک میکنه، سیکونس دومش تو تیم فورلووا هم کمک کامل میکنه. این نکته بسیار خوبی براش هست. ولی در مجموع در نظر داشته باشید سیکونس دو گرفتن روی فورلووا مثلا یا سیکونس دو گرفتن روی هیوکی، اینا نتیجه بهتری به شما خواهند داد. بیایم در مورد پچ بعدی صحبت کنیم، کسایی که قراره در آینده بیاد. هاوک ینگ دمیج دیلر اثر منفی هاوک بینه، بر مبنای هوی اتک کار میکنه. شباهتش خیلی زیاده با کارتشیا و ایمیس. درست مثل کارتشیا، هاوک ینگ به 6 عدد اثر منفی روی دشمن احتیاج داره تا کل پتانسیل بافهاش فعال بشه. کارتشیا 6 تا اروژن میخواست، هاوک ینگ 6 تا هاوک بین میخواد. منتها درست مثل اروژن، هاوک بین کلن از 3 تا بیشتر نمیشه. طی چیزایی که من تا الان دیدم از تو لیک سوی گرفته تا کسای دیگه که دارن میان، در حال حاضر فقط و فقط چیزایی که تعداد 3 تا رو میتونه 6 تا بکنه. در نتیجه اولویت حضور چیسا در تیم هاوک ینگ هستش و تو تمام تیم های دیگه مثل کارتشیا، هیوکی، اینا همش جایگزین حساب میشه تا به احتمال زیاد در آینده برای این افراد یه نفر مخصوص بیاد که هم هیلر باشه، هم اثر منفی مورد نیاز اونها رو بندازه. به غیر از مکانیک تعداد هاوک بین و اثر منفی روی دشمنا، به نظر من یانگ هاوک یه شباهت خیلی خاص با ایمیس داره، چون به خاطر اینکه 2 تا حالت مختلف دارن. درست مثل ایمیس بین این 2 تا حالت میتونه جابجا بشه و این کارو داره با اسکیل انجام میده. اما یه فرق خیلی کوچولو دارن با هم دیگه. ایمیس بیسیک و چیزای دیگه میزنه تا فورتش پرشه. وقتی به اندازه کافی پر شد، با زدن اسکیل و رفتن به اون یکی حالتش کل فورت رو مصرف میکنه و یک دمیج بالا میزنه. ینگ ولی برعکسه، با زدن بیسیک و چیزهای دیگه فورت رو خالی میکنه. بعد از اینکه خالی شد، با زدن اسکیل و رفتن به اون یکی حالتش کل فورت رو پر میکنه و دمیج بالا میزنه. یانگ به نظر من یک جور مدل مدرن شده کارتشیاست که از چندین تا مکانیک ایمیس هم بهره مند میشه. دمیج دیلر فوق العاده قدرتمندیه که حتما ارزش گرفتن داره، مخصوصا موقعی که شما چیسا داشته باشی. هم تیمی اصلیش که چیساست، نفر سوم میتونین از جایگزین هایی که باهاش همخونی داره استفاده کنید. از سوئه گرفته، یونو گرفته و یا حتی مرتفی و ربکا ممکنه جواب بدن. باید بیاد تست کنم.
سوء در بین همه اینا به نظر میاد بیشترین همخونی رو داره. یه هم تیم دیگه هم هستش فورلووا، میتونه در کنارش قرار بگیره چون فورلووا با آتروش هم هوی اتک باف میکنه و هم هاوک دمیج. فورلووا دوباره یک تیمی جدا از تیم‌های اکو داره که هم دمیج فوق‌العاده‌ای خواهد داشت، هم شبیه به یک جور ساپورت برای ینگ یک دمیج دیلر خیلی قوی تر میشه. همینطور که برند یک ساپورت برای تیم‌های فیوژن میشه. باز دوباره دارم میگم باید بیاد تست کنیم تا دقیقاً ببینیم چه جوریه. یه همتیمی دیگه هم باز دوباره هست مثل الکترو راور که اون هم توی تیم‌های دات با آتروش و همینجور تالنتش به ما یه خورده‌ای باف میده. نفر بعدی که میخوام درباره‌اش صحبت کنم سوء هستش. درست مثل چیسا توی تمام تیم‌های دات مثل تیم اروژن، گلیشیو چیف، الکتروفلر میتونه هیلر اصلی باشه. حتی تو تیم هاوک بین هم میتونه حضور داشته باشه. لیبریشن سوء خودش تعداد استک ها رو 3 تا بیشتر میکنه. البته به غیر از هاوک بین در موردی صحبت میکنم. با آتروش 25% امپ میده. هیلینگ بسیار قوی تری نسبت به چیسا داره. باعث میشه وقتی دشمنا به ما ضربه میزنن سخت‌تر از بین حرکت هامون شوتمون کنن بیرون و جلوی ضربه زدنمون رو بگیرن. و در کل بافا و پتانسیل بالاتری نسبت به چیسا داره. به یک عبارتی تو همون پچی که قراره همتیمی اصلی چیسا بیاد، طبق لیکا و ترجمه‌ای که دست من رسیده به نظر میاد سوء چیسا رو داره پاور کریپ میکنه. اما طی لیک هایی که من دیدم و همینطور ترجمه هایی که خوندم، طبق این چیزی که میدونیم در حال حاضر فقط چیساست که تعداد هاوک بین رو افزایش میده و از 3 تا میکنت 6 تا، در حالی که سوء روی اثر منفی هاوک بین فقط دفنس شرد و رزیستنس شرد میذاره. در نتیجه همخونی کامل با تیم های هاوک بین داره ولی تعداد استک رو نمیتونه افزایش بده. یکی مثل هاوک یانگ تعداد استک بالاتر رو میخواد و مجبور کنار چیسا باشه. یک موضوع بسیار بسیار جالب دیگه رو میخوام بهتون بگم. طی ترجمه و لیک هایی که دست من رسیده که البته بازم میگم ممکنه اینا عوض بشن تا آخر پچ، به نظر میاد که هرچی تعداد روتیشن سوء بیشتر باشه آتروش قوی تر میشه و سوء در روتیشن پنجم به ما 50% اتک میده. 50% اتک اضافه بر تمام تأثیرها و بافای دیگه‌ای که به ما میداد. این کجا میتونه خیلی راحت دسترسی بهش وجود داشته باشه؟ طبقه 3 و 4 تاور جدید. طبقه 3 و 4 به علت اینکه ما به جای 2 دقیقه 2.5 دقیقه وقت داریم میتونیم به راحتی به روتیشن پنجم برسیم. 50% اتک بیشتر دارید میگیرید که این میتونه برای کلیر کردن طبقه 3 و 4 کمک بسیار بزرگی باشه و این باف واقعا قدرتمنده و این موضوع باعث میشه تو تمام اکثریت تیم‌های دات فوق‌العاده بدرخشه، منهای کارتشیا که بر مبنای HP بر مبنای اتک نیست. من برای لینی قبلا پیش بینی کرده بودم که هرچی تعداد دمیج دیلرهای لیبریشن قوی ما بیشتر بشه، چون اون زمان تعداد خاصی نداشتیم، و یا همینطور تعداد تیم‌های تون بیشتر و بیشتر بشه، اهمیت لینی همینطوری به مقدار اونها هم بیشتر میشه. و بعد کوروجان زحمت کشیدن از پچ 3 به بعد تا الان هر چی دمیج دیلر بوده یا تون بوده یا لیبریشن بوده و اهمیت لینی رو خداوندگار کرده. دقیقاً همین پیش بینی رو برای چیسا کرده بودم و الان دوباره همین پیش بینی رو برای سوء هم میکنم. منتها با این تفاوت که تا الان تعداد تیم‌های داتمون قابل توجه شده و استفاده از سوء خواهیم داشت. ممنونم که تا اینجای کار با ما همراه بودید. تو ویدیوی بعدی شما عزیزانم رو خواهم دید.